همه خوشمزه ها یک جا توی این نون جمع شدن تا یه عصر دلچسب رو واسه رقم بزنن. با اکوکوک همراه باشید. 1.5 پیمانه شیر ولرم، 1 قاشق غذاخوری شکر، 1 قاشق غذاخوری خمیر مایه مخلوط کنید. یه تخم مرغ کامل و یه سفیده تخم مرغ رو اضافه و هم بزنید. 4.5 پیمانه آرد، 1 قاشق چایخوری نمک با دست مخلوط کنید تا تبدیل به خمیر بشه. 50 گرم کره به دمای محیط رسیده رو به خمیر اضافه کنید و خوب ورز بدید. روش رو بپوشونید و 1 ساعت استراحت بدید. بعد استراحت پف خمیر رو بگیرید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. با کاتر به 14 قسمت تقسیم کنید و هر قسمت رو چانه کنید. مقداری جعفری خرد شده و 300 گرم پنیر سفید رو با هم یک دست کنید. چانه ها رو کمی پهن کنید. مقداری از مواد پنیری روش بذارید و خمیر رو ببندید. دوباره با دست کمی پهن کنید و کنار بذارید. برای حمایت از ما کافیه فقط ویدئومون رو لایک کنید و با زدن دکمه سابسکرایب و عضو شدن در کانالمون فوراً از ویدئوهای جدیدمون با خبر بشید. یه طرف خمیرها رو داخل روغن مایع بزنید. بعد داخل قالب 26 سانتی که چرب و آردپاشی کردید بچینید. به این شکل. روش رو با سلفون بپوشونید و 20 دقیقه استراحت بدید. یک عدد زرده تخم مرغ رو با فرچه روی خمیرها رومال کنید. مقداری کنجد رو به صورت یکی در میان روی خمیرها بریزید.
داخل فر با دمای 180 بپزید تا رنگش طلایی تیره بشه. ببینین چه بافت نرم و سبکی داره. مخصوصا اون پنیر و جعفری که لابلاشه آدمو هرچه بیشتر مشتاق خوردنش میکنه. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.